الله الرحمن الرحیم. آموزش تایپ فارسی در محیط اتوکد به وسیله فونت‌های کاتب. بعد از اینکه فونت‌های کاتب رو تو مسیر فونت‌های اتوکد کپی کردید، برای شروع تایپ کردن لازمه که یه سبک یا یه استایل بر خودمون بسازیم. برای منظور از منوی فرمت گزینه تکست استایل رو کلیک میکنیم. در کادر ظاهر شده دکمه نی رو فشار میدیم. به فرض بر خودمون کلمه فارسی رو تایپ میکنیم. فارسی 1 مثلا. اوکی میکنیم. از کشوی فونت نیم یعنی اسامی فونت‌ها که باز میشه حرف N رو میزنیم برای لود یا بارگذاری فونت‌های نسخ. میایم پایین ببینید این فونت الان درسته، چین شین زال زال 1 2 3 هستش. پایین تر میایم این فونت ها درست نیست، نمیشه این بارگذاری کنیم چون فونت های ورده ترو تایپه. دقت کنید حرف تی تی ترو تایپ برای فونت های ورده. میرسیم به این فونت ها که اسمش هست نسخ دی. اینطور میزنیم، گزینه بکوارد رو کلیک میکنیم که درست خونده شه. از فونت هایی که توی این لیست هستن به این سبک هستن شین شین زال زال 1 2 3 الی آخر قابل قبول هستن برای تایپ فارسی. دکمه set current رو کلیک میکنیم، yes رو فشار میدیم، close. در خط فرمان حرف A و P رو تایپ میکنیم برای آپلود کردن یا برگزاری قلم‌های کاتب. AP اینتر. کادر load slash unload applications ظاهر میشه برای لود کردن یا آنلود کردن برنامه ها. اینجا کلیک میکنیم، حرف کار رو فشار میدیم از کیبورد، لیسپ کاتب میاد. لیسپ کاتب رو کلیک میکنیم، اونو بارگذاری میکنیم و کلوز. در خط فرمان تایپ میکنیم کاتب اینتر. از ما استارت پوینت رو میخواد، نقطه شروع رو درج میکنیم. هایت یا ارتفاع رو میخواد 2 دهم. اینتر رو میزنیم که این 2 دهم که پیش‌فرض و دیفالت هست رو تایید کنیم. روتیشن انگل زاویه چرخش رو میخواد. چون میخوایم فارسی بنویسیم در تراز 0 باید از 0 به 180 بنویسیم، یعنی 180 درجه رو قبول میکنیم. خب مقدار زوم میکنیم تو صفحه که بتونیم داشته باشیم. تایپ میکنیم آموزش تایپ فارسی در محیط اتوکد. دوباره اینتر میزنیم. خب نوشتم مشخص شد، میتونیم انتخابش کنیم، سلکتش کنیم، رنگش رو عوض کنیم، بهش مقیاس بدیم و بچرخونیمش، دوران بهش بدیم یا روتیتش کنیم به اصطلاح. خب به این صورت. موفق باشید.